دوستا وقت گل سلام شما کسته مختلف شکلای از که مردم قد مادرای اظهار محبت منه وش کده باشن خاص طور پر د دوری سوشل میڈیا شما کسته مختلف ویدیوها کسته میگردین خاص طور پر شاید شما هیتر ویدیو از پیش شما ترشته باشه که یگو کس که بعد از مسافرت بعد از بسیار دیره بعد که ماین بله پای مادر کسته مفتن هیتر ویدیو کسته شما کافی وش کدین ایرم شاید شما کسته وش منین هر سال که روزی مادر میشه بعضی کسته دوستا پست نونای که مادرشی زندانی هستن همیتر کسته صرف قد مادر نیست قد پدرم همیتر است مطلب این جنرال گوی والدین را کسته ما کبش میزنم وقتی شما میگنین روزی مادر ما یا روزی بابا ما کسته مردم مگه ما کسته بابیخ میسمونم یا مادر خم میسمونم یا اگر پیش از ما بود ما اینتر مکد کش که مو بود ما اینتر مکد به هر حال شما ایرم کسته وش کدین لیکن د متقابل ازو د مقابل ازو کسته ایرم مش منن اونایی که کوابیش زنده هستن و پالوی پدر مادر هستن بعض اوقات اونا کسته بس بلی ریزه چیزا کسته قارن یا جنگ و جنجال منن یا کسته فساد منن ما خولاتای ریزر کسته گپش نمیزنم ما کسته کلانار کسته گپش میزنم شما میگنین بعضی سری بسیار ریزه که با کسته بعض اوقات میدنن ناراض شنن قار شنن ضد کنن هیچ چیز هر کسته شما وش کنن و ای صرف کسته ده حدی ای کنتراست کسته صرف ده حدی پدر مادر نیست امیر شما کسته ده ما بینی زیم میگرن ما بینی مثلا کسته برار خوار همین چیز را کسته شما منی زن شویم کسته میگرن شما ایرم مشاهده کردین که بعض اوقات زنا و شوهرایی که مطلب دور از یکدیگه خود چانس که بلام شد جاکی میشه چطور د گرم جوشی هستن ملام شن لیکن اونایی که د پالوش هستن اونا کسته میتونه بعض اوقات منی کسته سری ریزه چیزا کسته قار کنن جنگ کنن فساد کنن به هر حال مقصد از ما از دو کنتراست که مطلب معنی شو میدم که اگر دور است اگر از عزیزای دور است در صورتی پدر مادر باشه در صورتی خوار باشه برار باشه در صورتی زن شوهر باشه یا در صورتی دوست باشه دیگه اونایی که عزیزای خود دور است اونایی که است اونا قدرش مفهمه اهمیت زنار کسته من زندگی مفهمه لیکن اونایی که نزدیک شسته بعض اوقات کسته امو اهمیت کسته در پیشی کمرنگ میشه خب ما این مثالا را از خاطر ازی برای شما کسته گفتم که ای که مطلب تو منی زندگی خو اولویت کسته در فارسی میگن اولویت مطلب کسته از اول ماده یعنی مطلب تو چیز را از تمام زیاد اهم که میدی اول برای از لحاظ اهمیت وقتی که تو نمره میدی یا مطلب تو کتگری که منی یا فر مثال تو درجه بندی که منی هر چیز که برای تو زیاد اهم ما تو اول مایه دیگه ده ذهن تو اول مایه ده چیزی تو ما خاطر اولویت کسته مرمگه دیوم چیز اهمیت داره سیم چیز اهمیت داره چهارم چیز اهمیت داره همیشه کسته مو وقت که در پیش از مو مرحله انتخاب که مایه مو کسته همیشه کسته ورای خود تو یک رده بندی یا درجه بندی اهمیتای چیزا کسته پیش مداره مگه خب مو اول نیرمونم سیم نیرمونم چهارم نیرمونم از خاطر د بنیادی چیز د بنیادی اهمیت کسته یا بعض اوقات تو مگیاره نی چیز کسته زیادتر اهم است این چیز کسته میتونه ویت کنه یا انتظار کنه هر کسته از بعد منو وقت موقع ملاو شد لیکن فی الحال کسته ماهر منو مسخاطر ازی کسته زیاد اهمیت داره این اولویت کسته اولویت دو اهمیت دو کسته یک هنر است همزو خاطر کسته مقصد ازی ویدیو ما میسته که بعض اوقات این هنر کسته میراثی است یعنی کسته از ای کبابه کسته دولتا میرسه نو او دولتا کسته خوش قسمت است که کبابش کسته اهمیت داره کسته منی زندگی کسته مفهم مطلب کانشسلی مطلب کسته شعوری طور پر اور کسته مفهمه و اور کسته اونا منی زندگی کسته عملی مطلب نشون میده یار که منی زندگی از ما چیز کسته زیاد اهم است و او اولویت دار وقت که کبابا من او قدرتی طور پر دولتا که اونا روش منه از اونا کسته یاد میگیره بعض اوقات خوش بدقسمتی کسته این میراثی هنری یا این میراث فرهنگی کسته از ای کوابه کسته نمیرسه ای کوابه یا که کمزوره یا که از غول منی صحنه کسته نی اوتیم کسته که اولاتای درو کلان میشه مگم که چیزا کسته منی ریزگو قز چیزا نیست ای چیز کسته اوتیم ما منی زندگی تو اهم میشه وقتی که تو کلان میشی وقتی که تو خاص طور پر خود مختار میشی وقتی که تو خود تو چیزا میشی
zimadari kalan kadoi diga zimadari digar kaste de gardo to mayo zimadari میتونه از خوار برار تو باشه و zimadari میتونه از آل اولاد از خود تو کسته باشه. به هر حال دیگه اینی اهمیت کسته از خاطر زی ما ایره کسته مگم می کسته هنر است شاید تمامی شما کسته ایره ریالایز کنین مشاهده مونین لیکن ایتر است که او ده ذهن شما کسته نمایه. دیگه همزو خاطر ما کسته قد یک مثال شروع کردم، مثالی که اونایی که از خانه کسته دور هستن یا فر مثال کابیش خودن خواست از دنیا نیستن یا که فر مثال زگو وجه کسته از زن شوهر کسته از یک دیخ کسته جداین دیگه نشمطب عزیزایش از یک دیخ که جداین یا که نمیرسن از دنیا که تیر شدن، لیکن اونا تو اونا چقدر اهمیت میده اونا منی رول چه میگه اگر اونا پیش از مو بود ما برش این ترم شد اونایی که پالوش است او اهمیت از نار کسته سپیش از نار کسته گم میشه. دیگه همزو خاطر کسته بعض اوقات در صورت فرد کلان ما مطلب بسیار معامله ما میتونه بسیار هوشیار باشی لیکن امی هنری اولویت کسته ما نداشته باشه و هنری اولویت کسته منی زندگی بریزی که تو از زندگی خو راضی باشی بسیار کسته زیاد اهمیت داره. این حال مثلا شما کسته منی زندگی بعض اوقات مردمای نی چیز را کسته نی تقسیم را کسته نمیتونه، یعنی فرق را کسته نمیتونه ما بین چیز کسته ما بین کامیابی و ما بین ازی که تو چقدر از زندگی خو کسته راضی است یا تو از خود کسته تو چقدر کسته راضی است. خب مایر کسته زو بعد کسته مگم بیل که ما اول امی اولویت را کسته منی زندگی که چر هنر است امیر کسته تمام برایشم کسته کم دیگه واس کنم کم تب شاید برای نوجوان دوستا کسته اهم باشه ای سبقه کسته چرکی نای چیز است که ورتور د کالج یاد نمیده، بعض اوقات تور د خانه کسته تور یاد نمیده، بس بعض اوقات او ترا دمام است که اوناس خود برار کلان نداره یا فر مثال رولی بابا ور شخص کسته د بلی زندگی شنی است یا که فر مثال گو استاد ور شخص کی واقعی مطلب چیزار یاد بده منی زندگی شنی است مطلب سبجکت ولا استاد است کلو است که مثلا تور یک گلوک موضوع کسته یاد بده، لیکن نی تر که مطلب منی زندگی که گو هنر واقعی که یک نسل د دیگه نسل موره یا یک انسانی که مطلب چیزا سوچ نه غور نه فکر نه درباره یا د تجربه خو رسیده این چیزا که بعض اوقات انسان را اوتم مرسه کی بعض اوقات گفته د انگلیسی که مگه اوتم د گیر تو شانه مای که دیگه د بلی سر تو موینه منده مطلب سر تو که کډو مشه اوتر د اوتم د دست شانه مای دیگه مطلب که است بعض اوقات این چیزا را نموتم ریالایز نه که مثلا کم میتونه لیت شده باشم بس مقصد از این ویدیو هم که است این است. خب درباره اولویت که است فر مثال که است مو جسم است مثلا صحت است جان است وقتی که آدم نوجوان است مثلا تو که نوجوان است چرا که تو صحتمند است دیگه تو هر روز که بالم چی چمای تو صحیح دندون تو صحیح است دل تو گرده تو پورا اعضای تو صحیح است انرژی تو زیاد است کم خواو کدی خواو پورا میشه زیاد کار میتونی دیگه پریشر که است هم ذهنی طور پر هم جسمانی طور پر تو که است زیاد برداشت میتونی دیگه مزو خاطر او وقت موس پشت چیز که است دبال منی او وقت که است در نظر از مو او چیزا اهم معلوم میشه او چیزا که معاشره که است برای مو تعریف منه برای مو مگه یار اینی کارا اگر تو کدی یا اینی جایی که تو رسیدی یا اینی چیزا که تو داشتی تو که است کامیاب انسان است او زمان که است مو اولویت از مو که است او کامیابی است که برای مو معاشره مگه اینال مثلا که است دیگه معاشره که است واقعی مثلا که است صوت یک سیتی چیزا در و هر روز که است تو را گفته موره و هر روز که است تو ریمایندر که است د موره دیگه اگر فر مثال که است تو از شخص که است باز مو که است اگر اولویت بندی نکردی بعض اوقات مو میتونی سخت کوشی کده چیزا کده زحمت کشیده قربانی داده کامیابی هایی که مثلا که است معاشره مور پریم تعریف کده که اینی کارار کردی یا اینی چی رسیدی یا اینی چیزا داشتی تو کامیابی د زنا خود تو میرسی، لیکن تو خود تو چرا که اولویتایی که تو داشتی اولویت تو برای اولویت بندی نکردی و چیزایی که برای تو واقعی که است اهم باید باشه دیگه اونو چیزا که است مزو خاطر تو دیگه استیج میرسی کامیابی حاصل کردی لیکن تو رضایت نداری خاطر رضایت نداری که او چیزایی که اهم بود من زندگی تو واقعی اهم بود او که است از دست رفته که مزو خاطر مگم جوانی چرا که آدم صحتمند است تو پر انرژی است دیگه اونی چیزا که است برای تو اهم نیست یک وقت تو کامیابی حاصل نه تو که صحت تو از دست رفته تو مثلا اون که است اولویت تو او چیزی که واقعی اهم بوده چرا که تو هنر ش نداشته اونو که است از دست رفته دیگه مزو خاطر ما از اول که است مثال از
د ویدیو کستما کسته چه دادم که مثلا کسته یک وابر کستما مثال شدم دیگه نال مثلا من زندگی که انسان اگر اولویت خور که بده از تمام اولویت تو خود تو ماینه فرم سال چر که تو که من دنیا ماده خود تو یک دفعه هی کسته زندگی داره و صحت تام کسته اگر یک دفعه صحت تو از گیر تو رفته یک دفعه خود تو از گیر تو رفته بس تو خو مجبور میشی تو بلی دیگه شنده دیگه مثلا تو تای مجبور میشی که دیگه قد مدد کنه ضرورتمند دیگه کسته تو جور میشی برای ریزه کارا کسته دیگه نال ما کسته بعض اوقات شاید شما وش کرده باشین که آدمی که مثلا کسته ناجور کسته منی بستر کسته ممنه یک افتاوری یک ماوری بعض اوقات چند ماوری وقتی که اول ندفز بلیز بال میشه قابل زی میشه که را بگشته و راکدو کسته چقدر مزه ده چقدر کسته ما مزه ده چقدر چیزشتم که مثلا ما کسته اینی قزرا ما کسته راگشته تنستم یعنی راگشتو چیز است برای عام آدمای اونایی که بله پای خسته سر سلامت است واکر چیز کی بخیر دبل میتونه ولی کوبال شده میتونه هایکینگ میتونه برای نه تو راگشتو کسته او قص خاص لذت نداره یا فرم سال یک آدمی که هاضمهش خراب است یا خوردن میتونه گو چیز بعض اوقات که یکم هیلت شي یا صحت شي دوباره بحال میشه او فرم سال گو چیز میتونه که بخوره ول ندفهم واه هیچ چیز کسته مزدار بود اونایی که هر روز د پیش است که ادغام شنی هر چیز که مخرب و هضم شده مور اونها کسته اهمیت زیر کسته یا اولویتی خوردور کسته نمفهمه یا فر مثال و آدمایی که خاون مور یا کسته بعض اوقات که یگو گولی مخره یگو چیز مخره فر مثال میتونه گوش او خاو کنه که بالم شم یار امشب ما کسته پوره 8 گنټه مسلسل کسته خاو کدم یعنی برکت خاو دیگر که تو د زور قلغه میزنیم سو بیگا د زور شد جټکه د بالنی نو کسته اهمیتی ازور نم فهمه که یار راحت خاو کدو کسته چقدر کسته نه اهم است اما تر گفتم که از خانه دور کدو کسته بریستو کسته چقدر اهم است یا فرم سال تو قرضدار نباشی تو چقدر اهم است امی که تو فرم سال تو از خود یک چت داره ولی سرخ یک چیزه که تو داره امی چیزا کسته بریستو چقدر اهم است خب این حال ما مطلب یک لیست چند چیزا رو گفتم شاید کسته برای شما کسته واضح شده باشه که مثلا دمانی زندگی کسته ده حیث کلان تو کسته اولویت خورد تو خود تو تعریف منی کامیابی کسته برای تو چیز نه معاشره کسته تعریف منه پس امزی خاطر انسانای بعض اوقات کسته اینی دو چیز رو کسته از پیش از نه کسته چیکار میشه خلط ملت میشه یعنی اینی دو چیز کسته از پیش نه که تو میکس کردی نه اونو زمان کسته تو دمانی زندگی کسته رضایت تو یا مثلا کسته ازی که تو خود تو خوش باشی من زندگی خو اونو کسته بسیار کم میشه برای ازی کسته هر کس از خود یک فرموله داره دیگه ما برای دوستا ما که برای خود فرموله جور کردم ما کسته قدش مگم شاید کسته در درد باز دوستا کسته بخوره خب ما برای خود کسته چیز جور کردم ما برای خود طور جور کردم که برای ذاتی زندگی خو برای ضرورت خو مثلا اونو کسته ساده میشه نه تعریف ساده تعریفه میگم برای ضروریات از خود کسته ما مینیمالیست هستم یعنی برای ضروریات از خود کسته ما کم سے کم چیزی که ضرورت از ما پورا مونه بس او کسته برای از ما کافی است ما مطلب اگر مردم ملاوش ما کسته راضی هستم برای از کسته منی د دنیا برای ضروریات کسته ما کم پسند هستم مینیمالیست هستم در گفته انگلیسی کسته ما لگو لفظ فارسی در مقابل زینی هستم که مثلا تو کم پسند شاید کسته لفظ باشه دیگه ما کسته جور کدوم بریزی لیکن برای خواهای خو کسته برای امبیشن کسته برای گول خو برای کامیابی که دنیا برای ما تعریف منه بریزو کسته ما مکسیمالیست هستم یا انتها پسند هستم خب اینال ما کسته بریزو چطور کسته خوی اردو کسته چطور کسته بریز ما کسته اهم است خو ما چر کسته منی ذریات کسته کم پسند هستم و برای چیزی که ما انتها پسند هستم یعنی برای گول خو برای امبیشنز خو یا برای او چیزایی که خو وجهش از خاطر ازی است که فر مثال که اگر نال ما معامله خوراک که ما نال مثلا من معامله خوراک که ما از خاطر از کم پسند هستم که تو اون میاره اگر می غذایت داره امی که صحتمند غذا است نمی که فر مثال که کوری مر پور منه لیکنی غذایت هم داره چیزم داره بس او کسته برای ما کسته کافیه بس ما کسته برای زود اترس پشتی چیزا نمیگشتم که بگم یار ما کسته باید برم دمنی فلانی هوتلی کلان کسته باید اینی اسپیشل خوراک کسته ما بخورم برای زود کسته ما اینی قص کسته پیسه خرج کنم ما بس تو اون میاره
امی در دکان که رفتی تو امی کدام صحتمند خوراک است. امی صحتمند خوراک را زی که ما میتونیم خوراک جور کنیم که هم غذایی ضروریات ما کست پورش نه، هم کست ما مزم بیده در حدی که مطلب خود ما برایش کست جور کنیم. لیکن اگر ما انتخاب کردنی باشم که یار مثلا کست دبلی لوکش کست مثلا کست چطور معلوم میشه و چقدر مثلا کست لذت داره در مقابل غذایت چی کست ما بس همیشه کست غذایت را کست اینجا ترجیح میدم. اولویت برای ما کست اینجا چیز است، اولویت برای ما غذایت است و صحتمند بودو یک خوراک است. برای ما این اهم نیست که فرض مثال کست ما ورده گودن کٹا هتل میگیرم یا کست فرض مثال گودن کٹا شیف برای ما پختن یا فرض مثال این چیز کست گران است یا فرض مثال یه گو گرانی از گو دکانی که مثلا کست ور سودانه نه. مطلب برای ما که ما معلوم دارش نکار مثلا می چیزا که میری غذایش سالم است، می صحتمند است، برای ما کست کافیه. از لحاظ خانه کست یعنی که فرض مثال ذره دست است که مطلب ما خمنی خانه خود میگرم کار ما منجی آرامده می خانه برای ما آرامده ما منجی ما منجی خوشحال مستم منجی ما مستن خود خورا بس باقی کست ما برای زو چیزا نمونم که یار نباید خانه از ما کست باید اینی قص کٹا باشه و اینی قص سهولیات داشته باشه و وزید داشته باشه و زود داشته باشه و زود داشته باشه و برای زو کست یعنی قص قیمت داشته باشه یعنی قص داشته. امی که فرض مثال در یک محله است که مثلا ما محفوظ استم، آرام است، جخشور نیست، خطر دزدی نیست و خود مکست منیزو خانه کست برای خود یک جگه جور کردم که آرام ده دیگه. فرض مثال شاید مطابق معیار دنیا کست نباشه، دنیا کست و شاید لحاظ یک ایدیل خانه تو نکنه، یک کامیاب خانه تو نکنه، لیکن برای ضروریات از ما صحیح است. ما آرامده محسوس کنم بس برای از ما کافی است. اما در معامله گاڑی فرض مثال کست تو اونم کار مر کست میرسنه خراب نمیشه ما کست از دل خوب باز جای کست گشته میتونم چیزا میتونم بس برای از ما کافیه. بس ما کست از پشتی از این نمیگشتم که یاری باید انجن چه نقض باشه، سایز چه نقض باشه، مدل چه نقض باشه، از فلانی ملک باشه، اینی تر باشه، اونو تر باشه. دیگه او چیکار میشه که دمزو مگم یار بس او چیکار میشه که لیول رضایت از ما مستن کست پورا میشه در مطابق مزو قص که ما مطلب کست افورد میتونم دمزو ما مطلب خوش تیر دمزو کست ما رضایت از ما کست حاصل میشه. اما تر کست فرض مثال در معامله ورزش کست مگم خو فرض مثال اگر مره یعنی سهولیات کست دینی جملا میشه دینی قص بس برای ما کست کافیه که ما مطلب میتونم موجود کست بوری ورزش کنی یا فرض مثال یعنی اسکول کی مر یک لیولی لایسنس میده یا مثلا سرتیفیکیت میده که مثلا در کار ما برای روزگارم در کار میده. باقی علمیت چیز کست مازر جای کست برای خود مکست جای جور میتونم مگم برای ما کست کافیه. لازمی نیست که ما مثلا میگوندن فول کٹا یونیورسیتی گران کست ما بونم برای کست ما فول پیسه خرج کنم سالای کست ما دیم و ریزلت ازو معلوم نباشه کست دیگه مزو خاطر کست یعنی چیز میشه که انسان مثلا کست ما ضروریات خورم چه که فرض مثال او لحاظ کالا باشه، خوراک باشه، جگه باشه، رفت آمد باشه و متر کست تعلق باشه و دوست باشه. در جایزی که مثلا ما کست کٹا محفلا باشه که ما منیزو منده باشم خوش نباشم نه ما کست مگم یار اگر کمپانی یک انسان است که فرض مثال تو را راحت میده، تو را آرام میده، ذهن تو سکون میلام صحیح است. اگر نبود فرض مثال کست ما در کمپانی باشم که منیز یک بلوغات ما باشه لیکن ما منده باشم او قطعا تلخ شونه خونجگر شونم مگم نه ما کست زوگه ده یک نفر باشه یا فرض مثال یک تنایخ ما کست قد باشم نه دیگه مزو خاطر کست او دیگه اینی تو خوینی ضروریات تو چای که فرض مثال کست سوشل والا است، چای که فرض مثال خوراک است و حتی که پیسه لیاز کست فرض مثال ما گم یار سر دست پیسه از ما اینی چیزایم کست پورا میشه از این بعد چی کست ما ضرورت ندارم. باقیش کست تو یا بچت میتونی اینوست میتونی یا گو کست مدد میتونی یا فرض مثال کست دوباره فیوچر کست برایش چیزا میتونی دیگه برای مو کست کافیه مو کست دمنیم زو مینس کست واقعا کست خوش میشه. امروز خاطر مگم که اولویت کست بسیار کٹا هنره بسیار زیاده دما کست اولویت را کست منیش کست یعنی نمیتونه خود برای خود تعریف نمیتونه اولویت را کست برای خود امروز خاطر کست او همیشه پریشان ممنه همیشه خود تقابل نقد دیگه کست مگیاره فرض مثال پیش از ما زی گاڑی است و فلانی زی گاڑی دارم ما بز چرکی ما زی گاڑی ندارم پس ما زو که کمتر هستم بزو کست راضی کست نمیشه. یا فرض مثال ما کست اینی فون دارم یا او کست از اینی فون داره پس ما وز ما که زورتر یا فرض مثال ما اینی پرفیوم استعمال اونو پرفیوم استعمال نه فرض مثال ما این کالا مشم اونو کالا داره
یا مثال ما این تراولی دارم اون تراولی داره اما اینی کارمون یا او کارمون یا مثال ما کست اینی دوست دارم اونو دوست داره اما دنزی مقام او دنزو مقام است دیگه اینی کست اگر او تر که تو تر که انسان ها که مونه نه اینی کست اینی او تر آدم کست اینی دو چیزی کست میکس مونه یک کامیابی که دنیا برست تو تعریف مونه یا کامیابی که تو چیز اولویتایی که تو برای زندگی کست برای ذریات از خود داری اولویتی که انسان برای خود داره نه او که کم پسندسته و نه صرف خود چی منی جسم از خود راحت صحتمند زندگی جسمانی صحتمند و نفسیاتی طور پر کست پرسکون انسان است صحتمند انسان کست مؤمن رشته‌ایش هم یقین کو رشته‌ایش هم کست مضبوط میشه رشته گرد برد آدمایش کست اونام کست راحت هستن و آدمام کست از شی خوش مؤمن و آدمام کست شی راضی مؤمن و اثر انرژی که در اونا کست دیگه کست میرسه و در مقابل شی چرا ما میگم ما کست انتها پسند هستم وقتی که در بین گول که فرمثال کست ما برای خود کست میلم و گول میتونه علمی باشه و گول کست میتونه از لحاظی کاربار باشه یا او گول کست میتونه از لحاظی anything باشه مثلا وقتی که تو گول کست که تو برای میلی واسه خاطر از است که چرا ما میگم ورش قصد که صلاحیت ما دارم و صلاحیت ما کست تاخیرش کست استعمال کنم وقتی که در پیش از مستم ما وقت تاخیری انتهایش کست استعمال کنم هر روز که ما بالم شد برای گول کست سوچتم تو خو گل کٹای خود دور است امروز کست ما برای کست چیکار میتونم مکسیمم انرژی مکسیمم وقت خور که ما میتونم خرج کنم مکسیمم صلاحیت خور کست ما برای کار میرم طرف از گل کست و گل کست در چه قصد که ما کلان میلم از خود کست دورتر میلم از خاطر زو میلم که ما مقصد برای گوش نباشم ما مقصد کست ما برای زیاد تلاش کنم ما مقصد ما کست برای زو چیزا کنم خب دوستا کست این ویدیو کست دور دراز میشه شاید ما کست بخش دوی زیرم کست جور کنم مگر ما کست ضرورت محسوس کنم دیگه در نظر از ما کست مین یکی سی گپ خور کست ما گفتم دوستا اگر در این سلسله کست شما گو خیال دارین شما گو تجربه دارین شما کست یکو بهتر تجویز دارین یا حتی که سوال دارین یا تنقید دارین کست دزما کست ضرور بیسن ما کست خوشحالم شم تشکر